و سومین سالگرد تأسیس جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز مبارک باد. We should congratulate the 23rd anniversary of People's Democratic of Ahvaz. ملت مبارز عرب الاهواز. Brave struggling people of Ahvaz. نزدیک به 90 سال است که سرزمین عرب الاهواز توسط شوونیست‌های فارس اشغال شده است. The Persian chauvinist regime has been occupying the land of Ahvaz in over 90 years. در طول این مدت اشغالگران فارس ضمن تاراج انبار ملت عرب الاهواز با انواع شیوه های ضد بشری سعی بر آسمیده کردن ملت عرب و تغییر ترکیب ملی الاهواز کردند. در این مدت ملت عرب الاهواز متحمل شدیدترین سرکوب ها و شکنجه ها گشته و هزاران تن از بهترین فرزندان این ملت قربانی سیاست های یکسانسازی سیستم ایرانی فارسی شدند. During this year, the Persian chauvinist has been destroying everything belonging to Ahvaz in a totally unhumanistic way and tried to assimilate them. علارغم این سرکوب‌ها، مقاومت ملت عرب الاهواز همگام با دیگر ملل تحت اشغال در ایران هر روز بیش از پیش گسترده‌تر گشته و برای مبارزه سازمان یافته احزاب و سازمان‌های ملی خود را تشکیل داده. تأسیس جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز پاسخ به این ضرورت بود. پیشگامان رهایی ملت عرب الاهواز در اوج سرکوب‌های رژیم اشغالگر ایران اقدام به تأسیس جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز کردند که امروز یک تشکیلات منسجم و پرطرفدار تشکیل شده و خواب را از چشم اشغالگران فارس ربوده است. تهاجم همه جانبه رژیم به جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز دلیل این مدعا است. Despite these people, the people of Ahvaz, together with other nations in Iran, who are being set out for the same policy of assimilation and chauvinism day by day, year by year, have strengthened. Their national movements have got more organized, and the struggle against the Iranian regime. And this is why even the front was built up. And today, is one of the strongest Ahvazian organizations struggling against Iran. حزب استقلال آذربایجان جنوبی طی سالها همکاری تنگاتنگ با جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز شاهد فداکاری های صادقانه مسئولین، اعضا و هواداران این جبهه که با تمامی سختی ها در اقصانقاط جهان با تلاشی خستگی ناپذیر در راه رهایی ملت عرب الاهواز زامنشانی می کنند بوده و تحسین می کنند. During the period of our collaboration, we have witnessed how the leaders and members of the front day and night have struggled and for that have been set up for persecution and met all types of difficulties. همسنگران گرامی جبهه دموکراتیک مردمی الاهواز. Dear friends of Ahvaz. رژیم اشغالگر ایران که با استمساک به اسلام سعی در فریب و سوء استفاده از احساسات مذهبی ملل مسلمان برای پیشبرد اهداف نژادپرستانه، استیلاگرانه و تروریستی خود داشت. The Iranian regime by using Islam and the emotion of the people is only implementing its policy of chauvinism. از درون دچار بحران جدی ایدئولوژیک سیاسی و اقتصادی بوده، تمام پایگاه‌های خود را از دست داده است. تمام کشورهای منطقه که تا دیروز به دلیل یدک کشیدن اسم اسلام از طرف رژیم اشغالگر آن را اسلامی فرض و دوست می‌پنداشتند امروز به ماهیت ریاکارانه و سودجویانه رژیم از نام اسلام که صرفاً برای پرده‌پوشاندن اهداف نژادپرستانه